شیر و روباه. روزی روزگاری در جنگلی بزرگ شیری زندگی می کرد که بسیار قوی و مغرور بود. همه حیوانات جنگل از او می ترسیدند. یک روز شیر بیمار شد و در غار خود ماند. حیوانات برای دیدن او می آمدند، اما یک روباه دانا به غار نزدیک نشد. شیر به روباه گفت: ای روباه، چرا به دیدن من نمی آیی؟ آیا از من می ترسی؟ روباه جواب داد: ای پادشاه جنگل، من از تو نمی ترسم، اما در اطراف غار تو رد پای حیوانات زیادی را می بینم که داخل شده اند، ولی هیچ رد پایی از بیرون آمدن آنها نیست. پس من نمی توانم وارد شوم. شیر از جواب هوشمندانه روباه ناراحت شد، زیرا فهمید که روباه فریب او را نخورده است.